چجوری تغییر صدا با مدل RVC انجام بدیم. چند ماه بعد از گذشت این آموزش، ابزار تبدیل صدا یک کوچولو تغییرات داشته. در واقع میخوام ابزار تکمیل کننده این ویدیو رو بهتون معرفی کنم. اگه کاربر جدید هستین، حتما سر فرصت این ویدیو رو ببینید، چون این ویدیو شامل معرفی 2 تا ابزار هست که اولیش اوکی هست و فقط ابزار دوم که برای تبدیل صدا بود یه سری تغییرات داشته که الان بهتون میگم. خب اینم ابزار تغییر صدا که الان براتون تست میکنم و 2-3 تا تغییری که ایجاد کردیم رو توضیح میدم. از اجرای سلول اول شروع میکنیم. این سلول هیچ تغییری نکرده و به همون روال آموزش قبلی اجرا میکنیم. 1-2 دقیقه زمان میبره. البته اینجا من روی سرعت بالا توضیح میدم. زمانی که مرحله نصب موفق باشه، پیغام فینیش رو اینجا میبینید و این بالا هم باید تیک سبز خورده باشه. دوستان فراموش نکنید این مراحل رو با یه VPN خوب انجام بدین که اتصالتون پایدار باشه. خب میریم بخش دوم که قبلا فقط لینک مدل رو وارد می‌کردیم، اما الان باید علاوه بر لینک اسم مدل رو هم وارد کنیم. پس من اول لینک مدل رو در فیلد دوم وارد می‌کنم و بعد میگم که اسم مدل رو چجوری وارد کنیم که خطا نده. مدل ما در گوگل درایو قرار داشت. ایناش مدلی که من ساخته بودم. صدای یکی از گوینده‌های جمینای بود که من با اسم جمینای مدل رو ساخته بودم. پس اول لینک مدل رو کپی می‌کنم با زدن این 3 نقطه و انتخاب گزینه شیر. اینجا خیلی مهمه که حالت عمومی رو فعال کنید. حالا اگه اینجا کلیک کنم لینک کپی میشه. اگه با گوشی موبایل انجام میدین به این صورت، با زدن 3 نقطه و انتخاب گزینه شیر. اینجا هم چنج رو میزنیم و این بخش رو حالت دوم یا همون عمومی میذاریم. الان میتونیم لینک رو کپی کنیم. بچه‌ها دفعه بعد لازم نیست این کار رو انجام بدین. دفعه بعد برای کپی کردن لینک کافیه 3 نقطه رو بزنیم و کپی لینک رو بزنیم. همین. حالا که لینک رو کپی کردیم به ابزار تبدیل صدا در کلاب برمیگردیم و لینک رو اینجا قرار میدیم و در فیلد اول اسم مدل رو قرار میدیم. اسم مدل رو هنگام ساخت مدل من جمینای گذاشته بودم، اما گاهی ممکنه بعضیاتون این بخش به مشکل بخورید یا مثلا مدلتون رو با ابزار دیگه ساخته باشید، اما اصلاً جای نگرانی نیست. من الان میخوام عمدن یه اسم اشتباه وارد کنم که ببینید چه اتفاقی میفته. یه اسم اشتباه وارد میکنم و سلول رو اجرا میکنم. ببینید این خطا رو داد و اون اسمی که درسته رو به ما میده. گفته که این اسم مدل شماست. خب اسم جمینای که اسم درست مدل من بود اینجا وارد میکنم و دوباره اجرا میکنم. بسیار خوب، مدلم رو شناسایی کرد بدون خطا. در بخش بعدی 2 راه برای آپلود صدایی که می‌خوایم تغییرش بدیم وجود داره. یا به صورت آپلود مستقیم و یا با وارد کردن لینک صدای مورد نظر از گوگل درایو. هر دو رو تست می‌کنم. اول آپلود مستقیم رو تست می‌کنم. با دکمه چوز فایل صدا رو از حافظه داخلی انتخاب می‌کنم تا آپلود بشه. خب صدا آپلود شد. راه دوم برای آپلود صدا هم تست میکنم. دیگه هر کدوم راحت تر بود رو انجام بدین. مثلا صدای مورد نظرم در گوگل درایو باشه. بازم به همون شکل که لینک مدل رو کپی کردیم میتونیم لینک صدا رو هم کپی کنیم به صورت عمومی. و لینک کپی شده رو اینجا قرار بدیم. حالا اجرا میکنم. خب به این صورت صدا رو شناسایی کرد. اگه تایم صداتون کوتاهه به نظرم همون آپلود مستقیم راحت تره. پس من صدای مبدأ رو آپلود کردم تا به صدای مدل جمینای تبدیل کنم. اول یکم از صدای مبدأ گوش کنید تا بریم تغییر صدا رو انجام بدیم. این یک صدای آزمایشی برای تبدیل صدا هست. سعی کنید همیشه از صداهای بدون نویز استفاده کنید تا بهترین کیفیت رو تحویل بگیرید. بسیار خوب. بریم مرحله بعد.
اینجا بازم اسم مدل رو از ما میخواد. پس اسم مدلم رو وارد میکنم. از پیچ صدا برای باریک یا کلفت کردن صدا استفاده می کنم. این دیگه دلخواهه. من رو عدد 3 تست می کنم که صدا یه مقدار نازکتر بشه و در بخش ایندکس ریت هم هرچی این مقدار رو زیادتر کنیم به صدای مدل شبیه تر میشه و هرچی کمتر باشه به صدای اصلی شبیه تره. مقدار نیم میتونه ایدئال باشه که صدا نه رباتی باشه و نه شبیه صدای اصلی. اگه صدایی که آپلود کردین نویز داشت، میتونید این تیک رو فعال کنید که نویز رو تا حدودی برطرف کنه. حالا صدای من تمیز بود، پس کاریش ندارم و اجرا میکنم. چند ثانیه صبر میکنم تا تبدیل انجام بشه. بسیار خوب، گوش کنیم. این یک صدای آزمایشی برای تبدیل صدا هست. سعی کنید همیشه از صداهای بدون نویز استفاده کنید تا بهترین کیفیت رو تحویل بگیرید. برای دانلود خروجی هم یا از اینجا دانلود میکنم و یا میتونیم سلول آخری رو اجرا کنیم تا به صورت خودکار دانلودش کنه. لایک ویدیو فراموش نشه. هر سوالی هم داری کامنت کن واسم.